وقتی منو رسوندی هتل ماشینو ببر کار باش تمیز کن. خودت هم چند وقتی غیب شو. اینجاها نباش. آه جمیل. بله قربان. کسی بفهمه تو رم آتیش میزنم. میفهمی؟ فهمیدم قربان. من وقتی رسیدم اشرف خان خیلی وقت بود که تموم کرده بود. بعد یهو رو گردنم یه سوزشی احساس کردم. سعی کردم برگردم ببینم کی، اما نشد دیگه. برای من تله گذاشتن سرکار. پسرت مدعیه که اون آدم سرحان سویسالانه. سرکار چطور باید اون آدم رو توصیف کنم؟ مرد هزار چهره با هزار تا نقشه و با هزار تا حیله توی ذهنش. دوست دارم بگم پسرم زیادی شلوغش میکنه و این حرفش امکان نداره، اما امکانش هست. سرحان باشه تعجب نمیکنم. حالا زن به هم زنگ زد جواب ندادم. به هم پیام داد بابام میخواد بابا تو بکشه. سرحان سویسالان؟ خودم هم بفرمایید. با ما میان اداره پلیس. بابت چی؟ البته اگه اشکالی نداره که بدونم. همونجا میفهمیم. بفرمایید. باشه حتما. بیا ببینم. بیا میگم تو چه خوشگل میگی بابا. بازم بگو. آره بابا تو حق داشتی. اگه وقتی بهم گفتی بریم سوئیس میگفتم باشه این بلا سرمون نمیومد. این بارم حق با تو بود. نه این بار حق با تو بود. خوب شد نرفتیم. این آدم وقتی تا این حد پیش میره و انقدر خطرناکه، باید همینجا بمونیم و مراقب مادرت باشیم. جواب آزمایش اسلحه شناسی اومد. روی دستت رد بارود نبوده. برو برو. بریم. دم شما گرم. خب بس بابا؟ فقط تو منفی. جواب اون مثبت شده. روی تفنگم اثر انگشتش هست. یعنی چی؟ ببینم شما واقعا نمیفهمین. میگم بابام قاتل نیست. بیا اینجا. بیا مادرت الان لازمت داره. باید بری و پیشش بمونی. خودتو تو درد سر ننداز. کنار مادرت باش. خب تو پسر عاقلی هستی. اصلا دیوونگی نکن. فهمیدی؟ قول بده. قول بده. قول میده. قول میدم نجاتت بدم بابا. پسرم ببین حقیقت فقط یکیه. دیر یا زودم برملا میشه. برا همینم دیوونگی نکن. اصلا بریم.